آیت الله علوی بروجردی میگوید بر اساس مبانی اسلام بهائیان شهروند هستند و ما حق کشتن و حبس آنان را به جرم عقیده نداریم. اما آیت الله مکارم شیرازی بهائیان را جاسوس آمریکا و انگلیس میخواند و علوی را نصیحت آمیخته به تهدید میکند که بهتر است حرفش را پس بگیرد. سلام، من بیتا آذری با برنامه دیدگاه همراه شما هستم. دفتر بروجردی پس از بالا گرفتن انتقاد طیف فکری ناصر مکارم در اطلاعیه‌ای بهائیت را ساخته و پرداخته قدرت‌های استعماری خواند و نوشت تنها به حقوق انسانی آنها نظر داشته. حقوقی که البته همین اندازه‌اش هم به کام مکارم شیرازی خوش نیامده و خواهان محدودیت و ممنوعیت بیشتر آنان شده است. در دیدگاه همراه با رضا علیجانی فعال سیاسی از فرانسه موضع این دو معمم شناخته شده در قبال حقوق بشر را بررسی می‌کنیم. آقای علیجانی، اشاراتی رو که علوی بروجردی به مسئله حقوق بهائیان داشت شما چطور دیدید؟ بروجردی ابتدا تأکید کرده بود که ما، یعنی احتمالاً نظام جمهوری اسلامی، حق کشتن و حبس بهائیان رو به جرم عقیدهشون نداریم. اما بعداً در یک جوابیه به انتقادها دفترش نوشت علوی بروجردی بهائیت رو از مذاهب ساخته و پرداخته قدرت‌های استعماری بین جوامع مسلمان میدونه. اساساً این رویکرد به بهائیان با دفاع از حقوق اونها چه نسبتی داره؟ سلام، آقای علوی بروجردی خب یکی از مراجع سنتی نوه دختری آیت الله بروجردیه که بنیانگذار حوزه علمی است. جزء روحانیون رفرمیست، منتقد حکومت، منتقد وابستگی، به خصوص وابستگی مالی حوزه به قدرت، منتقد نظریه ولادفقیه، معتقد ما اقتصاد اسلامی اصلا نداریم، همگونی که هندسه اسلامی نداریم و مسائل دیگه. حالا ایشون در دیدار با شیخ خالد که مسئول گروه حقوق دانشگاه بحرالعلوم در نجف یک صحبتی کرده و اونجا خب گفته که ما این حقوق بشر رو داریم و عهدنامه مالک اشتر، نامه حضرت علی به مالک اشتر بی‌نظیره، گفته به منشور کوروش کبیر ما افتخار می‌کنیم و جمله‌ای که از نامه مالک اشتر علی به مالک اشتر آورده اینه که انسان‌ها یا در دین برادرن یا در آفرینش برابرن و گفته که اینجا نگاه یه نگاه مساوی به همه انسان‌هاست. حالا در این ذیل این گفته که مثلا ما بهایی ها رو نمیتونیم به جرم عقیده شون حبس بندازیم، بکشیم و اینا حقوق شهروندی دارن. بعد خب اینو در واقع روحانیون دولتی و در من فکر میکنم بخش امنیتی آتو گرفته و حمله کرده بهش و دفترش، نه خودش، اومده یه عقب نشینی آشکار کرده، همون جملات که شما گفتید و گفته، ولی یکی به نل یکی به میخ زده، گفته منظور دفاع از بهاییت و اینا نیست، منظور اینه که به هر حال ما حقوق انسان ها رو باید به رسمیت بشناسیم. و خود آیت الله بروجردی هم در اون دیدار گفته بود ما نیاز به فقه حقوق انسان داریم، یعنی اون چیزی که قبلش آقای منتظری گفته بود و قبلتر دکتر سروش که فقه ما تکلیف محور، ما فقه انسان محور میخوام. به هر حال یه نوع دیپلماسی آخوندی دیگه، یعنی خودش حرفی رو زده ولی خودش عقب نشینی نکرده، دفترش عقب نشینی کرده. حقوق بشر به عنوان یک ترم حقوقی حاصل قرنها مبارزه بشر با استبداد حاکمان دینی و سیاسی بود که دست بر قضا در گوشه ای از اروپا به منصه ظهور رسید. آقای علیجانی، پشتش هم فلسفه انسانگرای اومانیسم و مبارزه با حکومت کلیساها نهفته است. چطوره که علوی بروجردی پیشینه حقوق بشر رو به صدر اسلام برمیگردونه؟ بله، این یه بحث خوب تئوریک خیلی مهم و بنیادی، حالا نمیشه خیلی خلاصه گفت، ولی در نسبت جهان مدرن با جهان ما قبل مدرن به نظرم سه تا دیدگاه وجود داره. یه دیدگاه پیوستیه، یعنی مثلا همین که همین حقوق بشری که الان هست، مثلا همونیست که حضرت علی گفته یا حقوق بشر تو منشور کوروشه و دموکراسی همون بیعته و مسائلی از این دست. یه نگاه گسستیه، یعنی معتقد بین اون مفاهیم و مفاهیم دنیای مدرن هیچ ارتباطی وجود نداره و دنیای مدرن اساساً بر پایه‌های دیگری استوار شده. یه نگاه سوم که من خودم بهش معتقدم نگاه پیوستی گسستیه، یعنی مفاهیم دنیای جدید در دنیای قدیم هم وجود داشته یا میشه امتدادش رو دید، اما اینها دچار جهش شدن، جهش‌های مفهومی شدن، مبانیشون تغییر کرده، ولی این گونه نیست که در جهان مدرن ناگهان از آسمان افتاده باشن،
شما مثلا بعضی راجع به دموکراسی بحث میکنن میرن از ارسطو شروع میکنن، یا سوسیالیسم میرن از افلاطون شروع میکنن، کتاب تاریخ سوسیالیسم ها فارسی هم ترجمه شده میره از دنیای قدیم شروع میکنه، یا برخی به منشور کوروش برمیگردن. به هر حال در دنیای قدیم هم برخی معتقد بودن مشروعیت قدرت با تقلیب، یعنی با غلبه از هر کی حاکم شد و به زور حاکم شد او مشروع. بعضی ها معتقد بودن رضایت مردم هم شرطه، مثلا حضرت علی به رضایت مردم هم اشاره کرده. حالا همه مفاهیم مدرن مثل حقوق بشر، حقوق زنان، دموکراسی، سوسیالیسم و مسائلی از این دست به نظر من ردپایی هم در جهان قدیم دارن، اما اینا نمیشه منطبق کرد، یعنی رابطه انطباقی نیست، رابطه تطبیقیه. به موزه مکارم شیرازی برسیم آقای علیجانی. او هرچند غیر مستقیم اما به نحوی علوی بروجردی رو تهدید کرده که حرفش رو درباره حقوق بهایان پس بگیره. این هر دو در زبان رسمی رسانه‌های ایران حضرت آیت الله العظمی خونده میشن، اما گویا قدرت سیاسی مکارم فوق قدرت بروجردیه و حرفش بیشتر در رو داره. در این باره چه نکاتی میشه گفت؟ به قول میرحسین موسوی یه نوع صحنه آرایی درست کردن، یعنی یه در آوردن به دیدن مکارم شیرازی که یک روحانیت وابسته به حکومت هم وابستگی سیاسی هم به ویژه وابستگی مالی داره که علوی بروجردی رو بزنن و در واقع این بحث باهائیت رو آتو گرفتن، چون فکرم میتونن تعصبات دینی رو تحریک بکنن، در حالی که اینجا به کادون زدن، یعنی جامعه از این حرفا گذشته و اینها دعوای مذهبی که با باهائیان دارن رو و باهائیت رو میخوان پشت ضربه برقای سیاسی جاسوسی و نمیدونم این حرفا بپیچن که دیگه گوش جامعه از این پره، از این حرفها. ولی ببینید جدا از این که به چه نیتی دارن آقای بروجردی رو میزنن، ما این تعصبات دینی رو در خیلی جهات داریم، ولی مهم این هست که طرفداران این جمعیت تو حکومت دست بالا رو ندارن. متاسفانه در ایران این اتفاق افتاده. ببینید قبل از انقلاب هم مثلا خونه بهائی یا اون معبد بهائی رو ریختن خراب کردن. بخشی از مثلا نیروهای نظامی و سیاسی حکومت سابق هم تعصبات دینی داشتن، ولی حکومت سکولار بود، رعایت جامعه رو میکرد که تحمل میکرد. یا روز 29 خرداد در رادیو فردا یه مقاله منتشر شد، یک خبری که در اورشلیم در بیت المقدس یک سمیناری گذاشته شده، چون اخیراً حمله به مسیحی ها بسیار زیاد شده، آب دهن میندازن، گورستان هاشون رو توهین میکنن و ببینید یهودی یا با مسیحیت همون نسبتی رو دارن که مسلمان‌ها با بهائی‌ها دارن. یعنی یهودیان معتقدن که مسیح دجال، مسیح مهدی موعود یهود نیست، مسلمان‌ها معتقدن بعد از محمد دیگه پیامبری وجود نداره. اما اون چیزی که در ایران اتفاق افتاد این هست که در واقع در شهر قم این مسئله رخ داده. شهر قم بعد از کردستان و سیستان امنیتی ترین شهر کشوره. من بعد ملاحظه کاری بخش روحانیون رفرمیست رو قابل درک میدونم، ولی این به هر حال یک رخداد فرهنگی است که میشود مثبت ارزیابی کرد. نرگس محمدی که مشخصا به خاطر فعالیت‌های حقوق بشرش علیه نظام حاکم در زندانه، بدون اینکه بحث تاریخی و ریشه‌ای بهائیت رو وسط بکشه، به مسئله بهائیان در دوران جمهوری اسلامی پرداخت. آقای علیجانی، برای ما از نکات نامه او که ارجاع به اعدام زنان بهائی در سال 62 داشت بگید. ببین نرگس محمدی یه فعال حقوق بشر اصیله، یعنی بدون اینکه فاند بگیره و بدون اینکه هیچ تبعیضی در دفاع از حقوق قربانیان نقض حقوق بشر داشته باشه، این نرگس چوب حقوق بشر رو میخوره نه نونشو. و این نامش خیلی مفصله، پاسخ به فراخوان بهائیان هست به عنوان روایت مایکیست. و نامه نرگس حکایت رنج بهائیان از سال 62 شروع کرده، ولی یه موجم قبل از اون بوده. بهائیان اون در واقع هیئت مدیره جامعه بهائیان سه بار بازداشت شدن. دفعه اول ربایش بوده و اینها رو سربه نیست کردن، بار دوم اینها رو علنا دستگیر کردن و اعدام کردن، بار سوم احکام سنگین دادن. و نرگس روایتی از اون حکایت تراژیک شیراز رو میگه، اشاره میکنه به نامه رهبر جمهوری اسلامی که اینا فقط باید امکان بخور و نمیر داشته باشن، اینکه حتی خانه های کاهگلی روستاییای بهائی رو دارن تخریب میکنن. در واقع یه جنگ مذهبی که پشت زرورق سیاست پوشونده شده. اما اونچه که در نامه نرگس عمده است اینه که باید هممون احساس مسئولیت بکنیم و به این فراخوان روایت مایکیست بپیوندیم و از حقوق شهروندی بهائیان دفاع بکنیم.
آقای علیجانی، در آخر میخوام از شما بپرسم حقوق بشری که نرگس محمدی به دنبال اونه با مفهومی که علوی بروجردی از این دستاورد بشری در سر میپرورونه چه تفاوتی داره به نظر شما؟ کدوم یکی از این مواضع به اصل حقوق بشر با حد و حدودی که ما میشناسیم ارجاع داره؟ ببینید، حقوق بشر در جهان مثل همه مفاهیم مدرن دیگه از نقطه عزیمت‌های مختلفی آبشخور داشته و شکل گرفته. جهان مدرن بر دو بال رنسانس و پروتستانتیسم ساخته شده. حالا اون پروتستانتیسم میگن نوسازی مذهب بوده، رنسانس یک نوع خرد خودبنیاد بوده. خب ما به اون وجه رنسانسی حقوق بشر نزدیک‌ترین. من از 20 سال پیش بحث کردم مشکل دو صدایی بودن متون مقدس، یعنی متون مقدسی که در دنیای قدیم شکل گرفتن در دنیای جدید دو صدایی هستن. یه صداش از حقوق بشر دفاع میکنه، یعنی همه انسان ها برابرن، زن و مرد مثلا ذات یکسانی دارن، زن ها حق مالکیت دارن، دو نیمه بشری هستن، ولی از طرفی مثلا توش بردهداری هست، حق زدن زن ها هست و مسائلی از این دست. یعنی یه نوع دو صدایی هست. حالا نواندیش های دینی سعی کردن این دو صدا رو حل بکنن، بگن اون بخشش تاریخی بوده و اونا دیگه منقرض شده، ولی فقهای سنتی بین این دو صدا گیر افتادن، همون تناقضی که در رفتار دفتر آیت الله بروجردی میبینیم. ولی ما راه خودمون رو میریم، راهی که میخواهد حقوق بشر رو بدون هیچ قید و بندی حمایت بکنه، ولی باید تقویت بکنیم صدای امثال آقای بروجردی رو و یک امر مثبت بدونیم رفرمیستای مذهبی درون حوزه رو، و این رو به حال مثل پروتستانتیسم یکی از آبشخورای جهان مدرن خودمون بدونیم و در رنسانس ایرانی اونها هم میتونن سهم مثبتی رو داشته باشن و نقش مفید رو ایفا بکنم. بسیار سپاسگزارم از شما رضا علیجانی، فعال و تحلیلگر سیاسی از پاریس، فرانسه. از طرف خودم و علیرضا روشن تهیه کننده این برنامه از همراهی شما تشکر می‌کنم.